سلام بچه ها، خیلی خوش برگشتیم به کانال ما. آنایتا هستم به همراه فرزاد. بریم سراغ ترک دلنوشت از بهرام. خب خیلی خوش اومدید بچه ها به کانال خودتون، و اما میرسیم باز به بهرام نورایی. خیلی وقت بود ازش ترک رو ریاکت نرف دادیم و شما خیلی درخواست داشتید. رفتیم سراغ ترک دلنوشت که یه مقدار از آلبوم های قدیمی تر بهرام هست. و اما دلیلی که ما در واقع به ترک گوشت و اینایی که خیلی درخواست داشتید نتونستیم تا حالا ریاکت بریم، داستان کپی رایت. بارها گفتم هر موزیکی رو که توسط کمپانی تیونکور لایسنس شده باشه نمیشه بهش ریاکت رفت و دچار مشکل میکنه ما رو. به خاطر همینه که گوشتم از اون ترک هاست که با اینکه دوست داشتیم تو چند وقت ریاکت بریم، دلیلش این بوده که تا به حال موفق نشدیم بهش ریاکت بریم. حالا در آینده ببینیم اگه مشکل حل بشه، که حتما خودم خیلی دوست دارم. بریم سراغ دلنوشت از بهرام و البته آره نمیذاریم حرف بزنم. تولد بهرام نورایی عزیزم هستش که خیلی هاتون درخواست داده بودین که نمیدونم هفته 11 اردیبهشتم سالگرده، مثلا که آلبوم سکوته که گفته بودن آلبوم سکوته شروع کنیم، ولی ما حالا ترک دلنوشت رو گفتیم که یه ریاکت داشته باشیم تو روز تولدش برای تولد بهرام، که اینجوری بتونیم تولدش روش تبریک بگیم. این یه تبریک از طرف ما. بریم ببینیم که توی ترک دلنوشت بهرام چی از دلش نوشته. بله بین من و عقاید مردمم، رگ قلم رو ورق فواید درد و غم، همه اشعار میره به حساب سرگذشت، بیت می نویسم یه کتاب ترجمه، بنویسم از زخم زبونای خونواده یا از ناخالصی هایی که موجوده تو نژادت. تو منو دیدی تو خیابون سرم پایینه، سلاح من قلمه، همه خطرم با اینه، پاهم سنگینه، میبینم روزی رو که نوک خنجر تو هم به خون بدنم رنگینه، چون سوادشو دارم که کلماتو با هم جوری بچینم که بدونی توانشو دارم، دستم زحمت کشید راهش هموار بشه، حرفم میخواد با کلام خدا هم کار بشه، طرفدار امروز دشمن سابقم، یه لشکر آدم پشتم ظاهرم. به به، چقدر مال آلبوم 24 ساعته اگه شما هم درسته فکر میکنم، و این که چقدر هیپ هاپیه و این حالا اون دوره سولگام که گوش میکردم مثلا اون دوره همه فازای بیشتر هیپ هاپی داشتن بودن، ولی باز حرفاش خیلی چیز نیست، یعنی خیلی دور از خود بهرام نیست، خود بهرامه و داره، یعنی کلا بهرام و سورنا خیلی این حرفو میزنن که ما قدرتمون قلممونه، با قلممون حرفامونو میزنیم. بعد میگه این جنگ بین من و عقاید مردمه، رنگ قلم رو ورق فواید درد و غم. این رنگ قلم رو ورق فواید درد و غم من میتونه دو تا معنی داشته باشه، یکی اینکه از فواید درد و غمه که من میتونم بنویسم، یعنی اون درد و غماست که میتونم بنویسم، رنگ قلم میادش، یا اینکه قلم من از درد و غم میشه، جفتش یه معنی میده، ولی خب اینجوری گفته. در کل که داره میگه که باز همون داستان میگه که من مینویسم از واقعیت ها، از درد و غم، از زبون خانواده ها، ناخالصی های موجود و این چیزا، منظورش که قلم من، زبون منه، قدرت منه و خیلی باحاله، کلا هیپ هاپیه. و میدونی قشنگ متوجه میشی که این همون درون مایه هایی که بعدها تو اشتباه خوبی هم آره. که تو اون آلبوم که کامل بهش ریاکت کرده، هر جفتشون از قدیم میبینی از اینجا آره. متولور شده و اونجا انگار آره. بیشتر جاری شده، دقیقا از اینجا همون تو وجودش بوده و حالا هی جلوتر که رفته این ادبیات متفاوت من احساس میکنم که علی سورنا و بهرام، حالا یه سری میان میگن نه بهرام از علی سورنا از دست بهرام نوشتی، هم چیزایی اصلا من اینا رو میذارم کنار، ولی این شباهت رو احساس من میکنم که از قدیم، یعنی اینا یه راهی رفتن خیلی شباهت داره به هم، دقیقا خیلی هیپ هاپی بوده و اون حرفایی که میزدن متولور شده بعدها برای بهرام در آلبوم اشتباه خوب و برای علی سورنا تو آلبوم جوز به نظرم کامل شده. آره.
طرفدار امروز دشمن سابقم، یه لشکر آدم پشتم ظاهرم. میگی از غم بوده بهرام هر بار نوشتی، تو صبح و از یه آدم بدخواب گرفتی، واسه شنیدن حرفم سرتو خم کن، این آهنگ در گوشیه یکم صداشو کم کن. بازم اشک چشاتو داری با من میباری، که عکس منه تو اتاقت کاغذ دیواری، فلاش دوربین تو صورتم ارزش داره، بهرام تنهای دیروز امروز ارتش داره. اگه زخم صدام یا که اخم نگام، به خاطر اینه اول تو دخم صدام شکل گرفت و اومدیم از زیر زمین، که الان اسلحه به سمتمون نگیره کمی، همه الان ازم منتظر لغزشن تا زیر بار سختی یا منم خم بشن زیرش. بعد بذار دقیقه قبل از که به جلو، چقدر باحال شروع کردش. یعنی ببین به کجا داره میبره. اولش از اونجا شروع کرد که من قلمم قدرتمه، حالا به جایی رسیدم که یه ارتش پشتمه. چرا؟ چون صدام همه رو شنیده میشه، کلی طرفدار دارم و نمیدونم عکسم رو دیوارته فلان اینا. این بعد میگه که یه جا دیگه هم گوش که میگه من همش عقم میگم و آهنگام فلانه بدخواب شده اینا، میگه من حرفام نیاز به گوش دادن داره، در گوشته صداشو کم کن، یعنی عمیق‌تر گوش کن حرفای منو، یعنی اون مفهوم حرفامو بگی، ظاهر حرفم رو چیز نکن. فلاش دوربین رو صورتم باز دوباره از این دانشون که من شناخته شدم، من الان طرفدار دارم، ارتشی پشتمه. ولی حالا داره در انمش ببینیم چی میگه. میگه که الان اسلحه به سمت، میگه اومدیم از زیر زمین که الان اسلحه به سمتمون میگیره کمین، همین الان ازم منتظر لغزشن تا زیر بار سختی ها منم خم بشم. یعنی باز حالا رسیدم به جایی که حالا منتظر یه آتو گرفتنم، منم منتظرم که کم بیارم. اخه عجای باحال شروع کرد، داره جای باحالی باش. همه الان ازم منتظر لغزشن تا زیر بار سختی یا منم خم بشن زیرش. بد دلی خوابه یه جفت کفشی که پامه، آخر رفاس ما نبوده که تفریح ساله، که خیلی چیزا سلفیدیم توی این راه، خون و عشقاتی کردیم ما توی این کار، حرفای توی دل منم میشه سبب که یه هدفون تو گوش باشه قلم جیب عقب. چقدر آره اون دوره ها واقعا چقدر این به هیپ هاپ اون فرهنگه اعتقاد داشتن و چقدر روش تمرکز داشتن، دقیقا مثل همون زندگی هیپاپی. آره. و اونم تو همین سالها فکر کنم منتشر شده و خیلی خفنه و چقدر دوست داشتم. خیلی چیزا سولفیدیم، سولفیدیم آره، سولفیدیم و اول میره 80% بچه الان نمیدونم سولفیدیم. سولفیدیم یعنی این که پیاده شدیم. آره. سولفیدیم آره. یعنی خیلی سال طرف اون موقع مثلا میگو مثلا داشت رفتم مثل این ماشینه رو گرفتی آه. چند سرفیدیم مثلا بگفت چه میدونم 100 میلیون سرفیدیم. منظورش اینه که این راهی که اومدی مثلا کلی خرج داشته، هزینه داشته، چه حالا مالی، جسمی، روحی، معنوی، منظور که کلی سرفیدیم از خودمون مایه گشتیم. این کار حرفای توی دل منم میشه سبب که یه هدفون تو گوش باشه قلم جیب عقب، و توی 24 ساعت این کار منه، تو غمی نیست و باز راحت مثال تنه، وقتی که مرده تو قبره و آسور خفته، بگو بی خیال این دنیا مثل چاهوی کنده، زج کش میکنه تو رو بیرحمه میدونی، ولی بازم یکی حرف تو میفهمه میخونی، دیگه جایی نگو بهرام چرت نبشت و دلی بری نبود حرفان دل نبش بود. ماشاءالله دوباره به 24 ساعت که این در حقیقت پاس بگی که انگیزش از 24 ساعت چی، هدف کلیشو گفت. بعد یه جای دیگه‌ش هم آخرش بود. آره دارم دنبالم میگم. آره دیگه جایی نگو بهرام چرت نبشت. دیگه آره دیگه دیگه جایی نگو بهرام چرت نبشت و دری بری نبود حرفام دل نبش بود. خیلی باحال بود بچه ها، جمع‌بندیشو لیریکشو گم کردم که اون لحظه بگم، الان پیدا کردم. خب داره میگه که اینجاشو خیلی دوست داشتم. میگه که غمی نیست و باز راهت مثال تن، وقتی که مرده تو قبر و آسوده خفته، بگو بی خیال این دنیا، این بی خیال این دنیا مثل چاقوی کنده. منظورش اینه که وقتی تش هممون جامون تو قبر و تش میمیریم هممون اینا، پس سختی ها رو بهش بگو بی خیال، فکر کن که یه چاقوی کنده که داره تو ذره ذره به کجا میرسونه، به اون مردنه. خب
داره باز بیت بعدش خوش میگه، میگه زجرکش میکنه تو رو، بیرحمه، میدونی چی این دنیا رو داره میگه، چون مثل چاقوی کند تو رو تش بالاخره میرسه میمونه، ولی باز هم یکی حرفتو میفهم، یعنی ولی باز با وجود اینا من حالم خوبه، چون که دارم مینویسم از هر چی که تو ذهنمه، هر چی که دل نوشتمه، و یکی بالاخره از این همه آدم یکی حرف من میفهمه و این برای من کافیه. چرا؟ آره دیگه، چون خوش... هدفی که دنبالشه و در واقع اون هیپ هاپو به همین دلیل میگه نگو که بهرام چرت نوشته، یعنی اونایی که یه سری که حرفشو نمیفهمن نگین چرت نوشته، چون بهرام واسه یه سری آدم داره میگه اونا حرفشو میفهمن و همین واسهش کافیه. و خیلی قشنگه، خیلی خوب دوست داشتم این آخرش که دلیل نبود حرفم دل نوش بود. خیلی قشنگ بود. به ترک دل نوش از اعتبار رپ فارس دیگه اصلا نورایی گوش دادیم، از این کمتر انتظار این سازش. بازم تبرک تولد، تبرک اما تولد برنامه نورایی رو تبریک میگیم. امیدوارم که آهنگای خیلی خوب و جدیدی به زودی زود ازش بشنویم و کلی لذت ببریم، کلی از طرفدارشم منتظر هستم و ممنون از شما که تا انتهای این ویدیو همراه ما بودین. تقدیم کردیم این آهنگو به شما که چند وقتی منتظر ترک از بهرام بودید. امیدوارم که بازم آهنگ جدیدی از بهرام براتون ریاکت بریم. اگر تازه با من آهنگ تا آشنا شدید میتونید از این بغل رو ساب کنید، زنگولرم بزنید که نوتیفیکیشن براتون فعال بشه، از ویدیو جدید ما با خبر بشید. آدرس سوشال میدیامون این زیر هست، اینستاگرام، فیسبوک و توییتر، که خوشحال میشیم اونجا هم ما رو ساپورت کنید. در انتها امیدوارم از هر جای دنیا این ویدیو رو دیدید پر از آرامش و انرژی مثبت باشین، کل عالم مجید رو پر کرده باشه، روز شب لاکچری داشته باشین. خدافظ.